معصومہ السلام خواہر والی تو السلام ملکہ اہل نفوس السلام حرمت عرض عجاب السلام نور تقدیس حرام یه زن در اسلام به وجود اومد، حضرت معصومه. شما فقط ببینید در این 1500 سال از قبر او چه برکاتی در دنیا نه در ایران پخش شده. حوزه علمیه کم برکت برای شیعه و فرهنگ اهل بیت و جهان نداشته. اینا همه برکت قبر دختر موسی بن جعفر. ما تو زیارتنامش میخونیم یا فاطمه اشوئیلی فل جنه، به ما گفتن شما جزء شفیعان روز قیامتی. یا فاطمه اشوئیلی فل جنه، به ما گفتن شما جزء شفیعان روز قیامت. جس کو کہتا ہے خدا باب مراد، جس کو کہتا ہے خدا باب مراد، جس کو کہتا ہے خدا باب مراد، آپ ہیں اس کی دعا معصومہ، دختر شیر خدا معصومہ،